شام بخیر دوستانی عزیز. گمان میکنم از شنیدن همین ترانه شما الکی پی بردید که ما امروز اطراف کی سخن میگوییم. واقعا هم امروزی خاطره ها رو بخشیدیم به یکی از شخصیت های محبوب، شخصیت دوست داشتنی، شخصیتی که تاکنون ترانه هایش رو دوست می‌داریم، میشنویم و هر بار دوست می‌داریم که آوازخوان ها ترانه های او را بازخوانی کنند و این شخصیت به همتا حافظ خلق تاجیکستان حسین نصرالدینов است. و اگر شما پی بردید ما ترانه بدوست را اجرا کردیم، البته همراه هنرمندی انسامبل شش مقامی کمیته تلویزیون و رادیویی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تاج‌الدین رحیمов. تشکر برای اجرای همین ترانه و خوش آمدید. تشکر. میخواستم اطراف اون حرف بزنم که برای شما ایجادیات استاد از کی آشنا است؟ از کی شروع کردید با گوش کردن ترانه های او؟ استاد یکی از هنرمندایی هستند که سبک و اسلوب خویش را برای شاگردان و برای اون نفرهایی که هنری اصیل استاد رو پیش میبرند گذاشتن. یک اسلوب و سبک خاصه خویش رو داشتن. بله. و من میتونم باید گویم که استاد حسین نصرالدین با پدرم آشنا بودن، دوست بودن و اینقدر پدرم دوست می‌داشتن. سبک و اسلوب خوانش همین استاد حسین نصرالدین رو دوست می‌داشتن و من چون کودک بودیم هر باری که بدیها می اومدن با این یا اون مرکه ها می اومدن، چورابینی ها میشد، خوب نوروزی ها میشد، محفل ها میشد، استاد حسین نصرالدین می اومدن. پدرم با اونجا می بردن، از دستم می بردن و می گفتن که چون پدرم می دونستن که من در دل یک شوق و هوس صنعت و موسیقی و یعنی که سرودخوانی را دارم و از این رو می گفتن که تو اگر میخوای که هنرمند باشی، میخوای که سرایده باشی، بیشتر تکیه کن با استاد حسین نصرالدین. از همینجاست که سبک و اسلوبتان باید بیشتر سبکای استاد پدرم پیدا کردن و اون رو بسیار گوش میکردن. استاد حسین نصرالدین با پدرم مانند بودن و اینقدر دوستداری صدای هم بودن که تا حتی در همسایه قشلاق هم اگر می اومدن در این یا اون چورابینی محفل ها توی مرکه ها پدرم می رفتن از دوستداریشون، از همون خودسالی. من افتاد که برای شما پدرتان پیشنهاد کرد که ترانه های او رو گوش کنید، من این گونه هنرمند است و شما قبول کردید؟ پسند آمد؟ البته وقتی که گوش میکردم، من خوب جوان بودیم، در مکتب میخوندیم، تحصیل میکردیم، بیشتر ما با سرودهای استرادا یعنی که استرادی میخوندیم در مرکه و در چورابینی محفل های مکتبی. پس اون پدرم با من تاکید کرد که اگر هنرمند میشدگی باشی از سرودهای کلاسیکی در ژانر شش مقام یعنی که سرودخوان از صنعت موسیقی نیاگان خویش با خبر باش. این سرودهایی که کوچکی شما مثلا سرودهای استرادی و دیگر میخوانید، این چیزا بعدا حتما خواهید نخواهید اینو میسرایید. و از همینجا که
محفل ها در کدام این یا آن توی مرکه ها استاد می اومدن من دویده می رفتم. همراهشون هم صحبت شده؟ پس آن بزرگ شدم. خب در دانشکده هنرهای زیبا با نام استاد میرزا ترزاده با شعبه شش مقام داخل شدیم. از نازکی‌های این هنری شش مقام واقف شدیم. آموختیم از استاد مظفر محی‌الدین هنرمند شایسته جمهوری تاجیکستان. پس آن خوب در این توی مرکه چون پدرم آشنا کردن با استاد حسین نصرالدین، گفتن که این کس پسری من مثال بسیار دوست می‌دارد. در یک محفل یک 4 مصرع زمزمه کنید دوستان. یک 4 مصرع زمزمه کردن، با گفتن که صدایت صدای قوی، صدای گیرا داره، ولی در تابش‌های صدای تو مثال حال درد نیست. یعنی که همون چیزا بعضی نازکی‌هایی که در شش مقام و در همون هنگ‌های شش مقام سرودهای کلاسیکی دیده میشه در تو نیست. از همونجا در توی مرکه می اومدن، ما همونجا شناس شدیم با استاد. میدونی چرا همین سوال رو دادم؟ خواستم بفهمم که در همونجا هم صحبت شده، چرا که بسیار از مردم میگویند که هنرمندان در میان مردم بودند و فرق داشتند، با مردم خیلی نزدیک بودند، صمیمی بودند. شاید از همین جهت است که محبوبیتشان همین است که با مردم خیلی نزدیک بودند، در میان خلق بودند و زنده ترانه اجرا میکردند. و طبیعی است که با هنرمند با همکسب صحبت دیگرگونه می شود، اما هنگامی که مثلا در یک معرکه یک پسرک خرد میرود به نزد او صحبت می آورد، من گمان میکنم انسانی خیلی خوب بوده است میتونه در برابر اونی که یک هنرمندی خوب است. اصلا استاد یک جذبه داشتن، محفل‌آرا بودن. من تنها یک سرودخوانیشون رو در نظر ندارم. وقتی که در محفل می نشستن، تمام اون محفلی که چی پیر است، چی کلان، چی میانه سال است، چی خورد، همون در مرکه نشسته رو به خودشون جلب میکردن. پیش از اونی که سرود میخوندن، هزلهای شوخی آمیز میکردن. مردم رو، دقت مردم رو به خودشون جلب میکردن. اینقدر پند و نصیحت هایی که استاد میدونستن، خودشون زبان شناس بودن، ادبیات شناس بودن، باز آموزگار هم بودن، درس میدادن. شهدخوانی بود، ریز میگرفتن، خوب ریز میگن، ریز میگرفتن و در همون ریز قصه ها میکردن. قصه های میگفتن که قصه هایی که مثال در افسانه ها و در خواب در این یا اون نوشتجات ها که بود، همون قصه ها رو نقل میکردن. با همون ریز همه را به خودشون شیفته میکردن، مفتون میکردن. همه میخواست که همین گوش کنم ده. یک کسی نیست که از همون سرایدن استاد یا از سخنهای نمکین استاد دور باشد. دقت مردم رو به خودشون جلب میکردن، پس هم بعد سرود میخوندن. اینقدر همه دنبال استاد میرفتن. استاد وقتی که حسین نصرالدین به این یا اون چاره‌بینی‌های عموما حکومتی یا محفل‌های توی مرکه میومدن، همه میدویدن دنبال استاد که حاضی یگون نقل خوب میکنن یا یگون شعبایت‌های بهترین رو میدونستن. همین شعبایت‌ها رو میگفتن، تا حتی من جستجو میکردم که شعبایت‌ها رو از کجا میابن. خب اگر شما آگاهی داشته باشید، در خانه شما نیز یک کتابخانه محفوظ است. خیلی بعضی کتاب‌هایی هستن که در بعضی جاها نیست عموما. و میگویند که همون اودیتوریا رو خیلی خوب حس میکردن، مردم رو حس میکردن که مردم چی میخواد. درست، همون محیط رو نگاه میکردن. میانه سال باشد، برای میانه سالان اون علاقه خودشون رو مطابق میکردن که چی باید اینجا گپ زنن. برای هر یک طبقه همون نسل، یعنی که میتونستن پیدا سازن چیزی رو که سخنی موافق رو پیدا میکردن، سرود موافق رو پیدا میکردن که برای همون در همون محفلی که هر نفری که نشسته است برای اونو سر آید. این بزرگی هنرمند است. نه هر هنرمند میتواند که در هر محفل چی دلی جوان رو، چی دلی نورس عموما میانه سال یا کلان سال رو به دست بیارد. این بزرگی رو من فقط در استاد حسین نصرالدین احساس میکردم که هم میدیدم وقتی که می اومدن علاقه اومدنشون یک شکوه شامت داشت. در ابتدای برنامه یک ترانه خیلی زیبای او رو بازخوانی کردیم با دوست. اگر با متن همین ترانه گوش کنیم، یک قصه است، قصه به شخصی. بیاد اطراف همین ترانه سخن بگیم. درباره همین ترانه چی میدونید؟ اصلا این ترانه از کریم دیوانه است. استاد البته برای دوستشون سرایدگی هستند. بعضی دوست‌های هستند که مثال همیشه در پهلویت هست، دستگیرت هست، میخواد در پست و بلندی و خوب غم و شادی شما شریک باشد. بعضی دوستای هستن که مثال به خاطر شاید یک شهرت باید باشد در بری شما هست، ولی نمیتونه او دائمی باشد. همین استاد حسین نصرالدین هم نیز این سرود رو بر همون یکی از دوستانشون
امین بخشیدند. و اوج موفقیتش نیز به سالهای 60 70 75 راست میآید و همین ترانه در همان دوره ها واقعا هم معروف بوده است، خیلی زیاد در محفل ها صدا میداده است. و بیاید یک ترانه دیگری استاد را بازخوانی بکنیم. کدام ترانه؟ ترانه عاشق تو هم بر قلم استاد لایق است. آهنگ از خودی استاد حسین نصرالدین باشد. مرحمت. تا تو بدادم میرسی آهم به کیوان میرسم تا تو به قدرم میرسی عمرم به پایان میرسم تا یاری راهم میشوی از راه بیرون میشم تا مشکل آسان میکنی صد مرگ آسان میرسم عاشقی روی سفید و چشمی تابانی تو هم عاشقی لبخندی گل رز و گل افشانی تو هم عاشقی لبخندی گل رز و گل افشانی تو هم هر کدام گرچه روزم را سیاه تر میکنم عاشقی موی تو ابروی تو میچگانی تو هم عاشقی موی تو ابروی تو میچگانی تو هم چاک چاک از عشقی به تدبیری توست این دلی من چاک چاک از عشقی به تدبیری توست عاشقی آن شوله‌ای چاکی گیره بانی تو هم عاشقی آن شوله‌ای چاکی گیره بانی تو هم در دلی من عشق شورانگیز آتش میزنم در دلی من عشق شورانگیز آتش میزنم خانه‌ات آباد ای جان خانه ویرانی تو هم خانه‌ات آباد ای جان خانه ویرانی تو هم عاشقی روی
سفید و چشمی تابانی تو عاشقی لبخندی گل ریز و گل افشانی تو عاشقی لبخندی گل ریز و گل افشانی تو دوستان عزتمند، این برنامه خاطره هاست و ما امروز در برنامه یادی از حافظ خلقی تاجیکستان حسین نصرالدینов میکنیم و بعد از یک لحظه خیلی کوتاه برمیگردیم. یک ترانه معروف عاشق تو هم سخن از لایق شیرعلی اجرا کردید. واقعا هم یک ترانه است که ترانه خیت است، نابسته به آن که مؤلف همین ترانه رو خیلی در زمان بر وقت سراییدن، اما تا کنون ما همین ترانه رو میشنویم در اجرای آوازخوان‌های نو. شما مراتب اول همین ترانه رو شنیدید، چند سال داشته؟ صنفی 10 میخوندم که شنیدگی بودم. اینا تنها من حاضر دو قسم هر دوشم بر قلم استاد لایق شیرعلی است. بسیارتر استاد شاد میخوندن، ریز میخوندن و همون قسمتی که اول 4 مصرع من خوندم اونا استاد به طرز شاد اجرا کرده بودن و این قسمتی که دیومش بود تنها اینا در الهیده سرودگی هستند که عاشقی روی سفید و چشمی تابانی تو. اما در هر صورت همین موسیقی خیلی معروف است. همین قسمت هر دوشم مال استاد هستند، مال حسین نصرالدین هستند و شاد رو ما به خاطر چی گفتیم؟ به خاطری که خوب سرودی عشقی است، به خاطر لیریکی است سرود، از همون شادی استاد گرفتیم. در این سرودی که قسمت رقصی میره در همین ما چسباندیم، یعنی که وصل کردیم و همون شاد رو خوندیم. پس اون این دو ترانه استاد رو با هم پیوست کرده سراییدیم. و گفتید که هنگامی که همین ترانه سراییده شده بود شما در صنف 10 بودید. از همان دوره مثلا هنگامی که همین ترانه رو میشنوید چی به خاطر میارید؟ مثلا از محبوبیت همین ترانه چی در خاطرتون موند از همان دوره؟ وقتی که همین سرود رو استاد می سراییدن مادرم رقص میکردن، بیبی هم رقص میکردن تا حتی همین چون یک ضرب خوشحال کننده از ضرب میگن که کمپیرانه است، مثال رقص میکنن. بعد از همونجا که وقتی که مثال این سرود رو میشنوم حالا هم هست، چون این سرود در خزینه اطلاع رادیو محفوظ است، استاد ثبت کرده هستند. حالا هم یک طریق خوب رادیو صدا میدهد. وقتی که میشنوم زود همون دوره اونی مکتب خانی هم باید می آید که همین سرود رو مثال از همونجا من گوش میکردم و دوستدار این سرود بودم و بسیار میخواستم که در همین سرود رو من سراییده باشم. همین تجربه که شما گفتید مثلا دو ترانه‌اش رو توأم کردید و یا اونی که وابسته به ذوق انسان ها، وابسته به اونی که زمانه تغییر می‌یابد و همان ترانه های استادان رو آوازخوان‌هایی که در زمان ما هستند وابسته همان طوری که گفتم به ذوق تماشابین یک کمی تغییر میدهند، به زمانی امروزه مطابق میکنند. و هنگامی که شما همین تغییرات رو وارد کردید مردم چی گفتن؟ مثلا همون شخصیتایی که مخلصی ترانه های استاد هستند چگونه قبول کردن؟ در زمان پیش استاد این چیزها رو علاقه سراییدگی هستند، فقط طریق خوب اسبابی که مثلا یک رباب بود، دایره بود، دو تار بود سراییدگی هستند. وقتی که هر سرودی که من می سراییدم از استاد پرسان می‌شدم. هر وقتی که هر سرودی که می سراییدم می‌گفتم که استاد یک سرودی دارد با نام تمنای تو یا اینکه با نام ایام نوروز هست. مثلا اونجا شما فقط با رباب و با همون اسبابای وای خواننده هستید. اگر شما اجازه دید استاد من همین رو سینتز کنم با اسبابای برقی، یعنی که با شماره اسبابای زیادتر. به خاطر چی؟ به خاطر اونی که ذوق مردم هم ذوق جوانان هم امروز بلند است. توجهی هم جوانان هم میان سالان هم کلان سالان اینقدر توجه داره، اینقدر گوش میکنن و در هر توی مرکه‌ای که میسرایم کس رو خوشحال میسازد، کس رو وادار میکند که رقص کند و واقعا هم در مورد اون گفتید که ترانه عوض کرده می شود، بعضی جزئیات ها وارد کرده می شود. مهم همین است که اصلی همان ترانه تغییر نمی‌یابد. کدام تغییراتی که وارد بکنی هم تماشابین الکی درک میکند که ترانه از کی است، آوازخوانش کی بود، به خاطر همان شاید گوش شنونده الکی میدوند که این سبک کی است. بله. شما خودت نخواهید شما اون چیز عوض کردن نمیتونید، چون که اون مال اون شخصیت است.
مولی که هر نفری که میسازه او سرودی که من میسازم الکه من میخونم الکه مردم میدونند که این موسیقی استاد حسین نصرالدین است و شاید به همین خاطر گوش میکنن. فقط ما چورچوبه رو وای نمیکنیم. سرود دیگه هست که مثال کشیش آواز دارد، بله، به خاطری که اونجا کوتاه هست، ما به خاطری میخوایم که به خاطر اون کشیش دیم که مردم کمتر به حیرت مونن، کمتر توجه کنن که مثال قابلیت آواز و صدانوکی همون وایتون برای مردم نشون میده. بعضی تغییرات ها هست از جهت پرتافت سخن، بعضی از جهت کشش های هنگ هایی که در موسیقی میبینید. از این چیز خوب بعضی تغییرات ها هست، ولی اون چارچوبه که موسیقی استاد هر گونه که خو این کدام استادی نباشد اون مال اون نفری هست که ما حق و حقوق نداریم که موسیقی چارچوبه موسیقی او رو شکسته باشیم، ولی در دایره چارچوبه موسیقی اونو میتونیم هم هیجو یا که سرود رو عوض کنیم میتونیم. کمی بالاتر اطراف یک ترانه گفتید، تمنای تو واقعا هم یک ترانه زیبا است، بیاید همین ترانه رو بخونیم. چراغ از رخی زیبای تو کردیم، شوریده سری جمله گرفتیم بگردم، وانگه چو سری زلفی تو سودای تو کردیم، وانگه چو سری زلفی تو سودای تو کردیم. زدم هوای تو کردیم. در سینه ما چند فرقتی تو دار، آخر نه به این سینه تمنای تو کردی، چون رفت کمال از نظرت طلعتی دیدم، خطی نظر از دیده بینای تو کردیم، خطی نظر از دیده بینای تو کردیم، خطی نظر از دیده بینای تو کردیم. تشکر زیاد، تشکر از آنی که واقعا هم همین ترانه خیلی زیبا را اجرا کردید. سخنها از کمال خوجندی بود و بابت مضمون و محتوای آن جای بحث نیست، اما قدرت موسیقی را ببینید و قدرت همین ترانه را ببینید که سالیان زیاد است که همین ترانه زنده است و سالیان زیاد است که همین ترانه احساس انسانها را به تحریک می درآورد. واقعا هم این اصلا این سرود خیلی است. این پارچه احمر که پرافشان به سری ماست، نقشی هنری مردمی صاحب ظفری ماست،
این خیلی سر میشه. موسیقی همون چی است. فقط تنها با اون نفرایی که دست میدهد میتوند که شعر عوض کنه، میتوند شعر رو به خاطر موسیقی زیبا بعضی سرودهای هست بخشیده به این یا این چهاربینی ها هست، جشنواره هست، میتونه جای داد. فقط این رو اون نفرایی میتوند که داننده خوبی شعر باشد، اگر از وزن و از عروض یعنی که از نظم شناسی واقف است، میتوند بعضی شعرها رو وارد موسیقی زیبا وارد کند و زمزمه کند. یعنی شما همین شعر رو تغییر دادید. این سرود ما به خاطر چی داخل کردیم و خیلی شینم افتاده است. برای چی؟ از اون خاطری که بعضی شعرها حتما یعنی که باید از نظر شروعی بدی باید گذاشتنش در کار، چارچوبه موسیقی رو باید رعایت کرد. به خاطر چی میگم؟ اگر وزن مثال وزن هزج مسمن سالم باشد، شعر اگر ما میتونیم دیگر شعر رو وارد کنیم، باز همونی که همون وزن باید باشد، برای که اون موسیقی به خاطر همون چارچوبه در همون وزن مسمن یعنی که هزج مسمن سالم ساخته شده است. برای همین ما بدون چارچوبه بیرون برآمده نمیتونیم. من نیز این سرود رو به خاطر اون جای دادم که چون شما آگاهی داره سال 2020 سال 700 سالگی شیخ کمال خوجندی برگزار کرده بود. من این سرود رو به اون خاطر گفتم. موسیقی چون موسیقی شوخ است، رقصی است، خواستم که همین در همین موسیقی یک سرودی که واقعا هم عشقی است. ما خانه دلجوی تمنای تو کردیم، در خانه چراغ از رخ زیبای تو کردیم. متن رو از کمال خوجندی با همین موسیقی استاد حسین نصرالدین وارد کردم و زمزمه کردم که واقعا هم با همگان قریب که معقول است. و هر جایی که میرم میگن که همین سرودی تمنای تو رو بسیار خوب سرودید، یک زمزمه کنید مثال. و واقعا هم بعضی ترانه های هستن که همون ترانه رو با واسطه متنش در خاطر نگاه می‌دارم. مثلا همون شعری همون ترانه رو بدون موسیقی اگر قرائت بکنی، موسیقی در ذهن انسان میآید و همین ترانه هست که موسیقیش گمان میکنم در خاطر میموند. و براستی من متن همین ترانه در خاطرم نبود، اما همین موسیقی خیلی برای ما آشنا است. در توی معرکه ها خیلی زیاد صدا میدهد. موسیقی در خاطر همین ترانه است که موسیقیش بیشتر در خاطر میموند. هر یک دور و زمان مثال با خود مثال یعنی که حرکت موسیقی دارد. مثال در زمان مثال 30 سال قبل 40 سال قبل من در نظر دارم موسیقی هستن که بسیار موسیقی خوب هستند، ولی در اونجا شعرهایی هستن که بسیار امروز شعرهای مردمی بودن. شعرهای مردمی بودن. مثال من این سرودو که میسرایم در بعضی سرودها هست که اونجا کلمه پرتیا دارد. کلمه هایی که بعضی که مفهوم های و بعضی واژه هایی هستن که عموما امروز بر نمیخوره. موسیقی هایی که استادان که پیش سرایدن خیلی والا و خوب هستند، ولی متنهایشان تاثیرناک هستند. متنهایشان که بعضی عباره هایی هستند که عباره های امروز به ما زندگی ما نزدیک نیست. من میتوانم خوب یک بار زمزمه میکنم، میبینم که چگونه است، وزنش چی است، وزنش رو معین میکنم، بهرش رو معین میکنم، از جهت نظم شناسی خوب قالب‌های موسیقیش رو معین میکنیم، بهترین سرود پیدا میکنم که امروز با جامعه امروزه ما یعنی که برخورد و همگان دوست داشته باشد که امروز باید ما زنده داریم این موسیقی که سرودهایی که واقعا هم ورد زبان مردم بود سالهای زیاد. در همون زینه‌ای که استادان سرایده هستند، در همون پایه و در همون زینه باید ما سروده باشیم و البته با همون امکانیت‌های تکنیکی که ما در زمان حاضر داریم. بله. و ما توجه کردیم که آفریده‌های استاد حسین نصرالدین اکثرشون ترانه‌های شوخ هستند. شاید اینم باز از همون شوخ طبیعتیشون هست که چرا که نسل کلانسالی ما میگویند که بعضن شخصانی بودن که شوخی‌هایشون بداهتاً میبرآمد. استاد وقتی که در محفل می آمدن تمام گپشون با شاه بیت‌ها میگفتن. هر چی که میخواستن میگفتن با شاه بیت‌ها آغاز میکردن. یک روز من مهمان استاد شدم. خب در دهه اصلا استاد 12 دکبر سال 1929 تولد شدن در دهه الوکی نوحه شهر نو. وقتی که من مهمان استاد شدم، استاد گفتن که تا اینجا بیاید من 1 ساعت درس دارم. مکتب در نزد خانه شان بود. راه بسیار همگی مکتب موسیقی بود یا مکتب عادی؟ عموما بزرگی استاد همین است که همون مکتب دهه الوکی را به نام استاد گذاشتند. مکتب عمومی است، مکتب به نام استاد حسین نصرالدین است و من دنبال استاد رفتم. مایلش گفتم استاد درستون رو گذارید، سپس ما آمادگی کارمان شروع میگیریم. مکتب رفتیم، همین قدر
شیرین زبان هستند که باور کنید همه کودکان همه دوست می داشتن. میگفتن استاد و یک بیت گوید، همه کودکان میدیدن. همین محفلی که آغاز میکردن در پیش از درسی که در صحن مکتب محفل میشد، همه رو اول یک شوخی هزل‌آمیز میکردن. اول مردم رو یک تبشون رو بولیده میکردن، خوشحال میکردن. سپس شعبایت های بهترین رو میگفتن، تا حتی شاعری میکردن، شعر می نویسن. در مکتب همون دهه اگر شما رفته باشید و یک بار گذر کنید، قریب که در تمام نوشتجاتشان همه قریب شعرهای استاد هستند. عین حال که من در همه گوشه و کنار کشور میرم، با توی مرکه فرسا میشم و میگویم میشناسم استاد رو که واقعا هم در سبک استاد میسراید. حسین نصرالدین چی میشه؟ من میگفتم استاد میشن. یعنی این بزرگی استاد است. در حالی که با این قدر یک احساسات، با این قدر هیجان اطراف استاد سخن میگوید، باور دارم که هنگامی که ترانه های او را بازخوانی میکنید حتما همین خاطره ها پیش نظرتان میآید. و بیاید یک ترانه دیگری استاد رو میخوانیم. کدام ترانه رو انتخاب میکنید؟ عین حال یک سرودی که میسرایم، سرود ایام نوروز نام دارد، بر قلم استاد مهمان بختی است. واقعا هم این سرود رو پیش از سراده من باید گویم که یک قصه خیلی دور و دراز دارد. استاد با رباب و با دف این رو ثبت کرده هستند و من از استاد یک روز پرسان شدم استاد همین سرود رو من همین رو طریق اسباب‌های برقی ثبت کنم، شما اجازه میدید؟ بعد گفتم پسرم برای چی نه؟ شما اکنون دوام دهنده هنری من هستید. شما الکی میتونید سبک و اسلوب من زنده دارید. یک مدت گذشت من این چیز رو ثبت کردم. بعد در یک محفل واخوردیم، در انیقترش در شهر نو محفل بود و اونجا استاد رو دعوت کردم. استاد من گفتم همون سرودی که شما برای من تحفه کردید، گفتید که مایل خونید، من همون سرود رو سراییدم، سرود ایام نوروز. گفتن ثبتش هست گوش کنم. ثبتش رو موندیم، همین گونه سر میشد. آمد بهاری نازنین، صحرا سراسر فوجی گل، همین گونه میسا سر میشه. بعد جان، همین تونکتی استاد وای من مورم وای داد گفتن. این چی آواز بود؟ اگوجا آواز بود؟ گفتن وای کردن. بعد قصه کردن گفتن که این سرود رو من سالی 1982 در دهه ادبیات و صنعت سراییدم. در همون تالار 5 بار سراییدم. گفتن همین سرود رو تالار دعوت میکنن، تکلیف میکنن، همین سرود رو میخونم، باز میسرم و گفتن که یک بار دیگه مرا به جوانی هم برگردوندی. این سرود همین خیلی قصه داشت که مثال استاد به من دعا دادن که پسرم به تو روحی سفید، پروازی بلندی، انمی هنر برای تو تمنا دارم، مثل من حافظ خلقی شوی. گفته استاد به من دعا دادن وقتی که این سرود رو سرودم. من عین حال اگر اجازه باشه ما بهر بینندگان این سرود رو زمزمه خواهیم کرد. آمد بهاری نازنین، صحرا سراسر فوجی گل. آمد بهاری نازنین، صحرا سراسر فوجی گل. دامانی کوه باغا شد لاله زاری موجی گل. دامانی کوه باغا شد لاله زاری موجی گل. از خاک سر بیرون نمون هر یک گیاه با این کلم. ایامی نوروز از سلام، ریال مفروز از سلام. ایامی نوروز از سلام، ریال مفروز از سلام. جوان این روز را صرفی نظر بازی کنه، گل دختران گل نظر والیدتن نازی کنه. هر کی به یادی فصل
فصلی کو خانت سرودی بر دوام ایامی نوروز سلام ای عالم افروز سلام ایامی نوروز سلام ای عالم افروز سلام شاخساران روز و شب قربانی خوشخوان در نوا بلبل بیخواند سازی نه در باغ و در گلزارها از چهچهی آنها رسد بر گوش دایم این پیام ایامی نوروز سلام افروز السلام ایامی نوروز السلام ای عالم افروز السلام ای عالم افروز السلام ای عالم افروز السلام. دوستان عزتمند برنامه خاطره ها را منظور شما گردانیدیم و در همین برنامه ما از ترانه های حافظ خلق تاجیکستان حسین نصرالدینов یاد آوردیم. تا برنامه های بعدی خوش بمانید. خیر.